جناب خیام، شما ریاضیدان و منجم بزرگی هستید. تقویم جلالی رو ساختید که هنوز هم یکی از دقیق ترین تقویم‌های دنیاست. پس چرا توی شعرهاتون اینقدر از درک جهان ناامید هستید و میگید راز هستی رو نمیشه فهمید؟ استاد کانت، من با ریاضیات ستاره ها رو شمردم و زمان رو اندازه گرفتم. اما ریاضی فقط ظاهر دنیا رو به ما نشون میده. اون رازی که پشت پرده این خیمه شب بازی هست با عدد و رقم باز نمیشه. ولی من توی کتاب نقد عقل محض ثابت کردم که ذهن انسان قالب‌هایی مثل زمان و مکان داره که میتونه پدیده ها رو درک کنه. ما با عقل و منطق میتونیم به جهان نظم بدیم و قوانینش رو کشف کنیم. نیازی نیست تسلیم راز بشیم. نظم دادن به ظاهر دنیا خیلی فرق داره با فهمیدن حقیقتش. من سالها توی رصدخانه اصفهان آسمون رو رصد کردم و معادلات چند مجهولی جبر رو حل کردم و به این نتیجه رسیدم که عقل ما فقط تا یه جایی قد میده. شما میگید ذهن ما قالب داره. حرفتون کاملا درسته. اما همون قالب‌ها مثل یه عینک میمونن که رنگ خودشون رو به دنیا میزنن. ما هیچ وقت خود واقعیت رو نمیبینیم. برای همین میگم اسرار ازل را نه تو دانی و نه من. وین حرف معما نه تو خوانی و نه من. هست از پس پرده گفتگوی من و تو. چون پرده در افتد نه تو مانی و نه من. عقل ما مثل یه چراغ کوچیکه توی تاریکی بی نهایت. هرچی بیشتر با این چراغ پیش میریم و یاد میگیریم، بیشتر میفهمیم که چقدر هیچی نمیدونیم. دقیقاً حق با شماست که ما فقط پدیده ها رو میبینیم، نه ذات اصلی اشیا رو. من خودم هم به این حقیقت رسیدم و اسمش رو گذاشتم نومن، یا همون ذات دست نیافتنی. ولی این نباید باعث ناامیدی بشه. همین که ما میتونیم با عقل و علم دنیای ظاهر رو به این زیبایی بشناسیم و براش قانون اخلاقی بسازیم، بزرگترین پیروزی انسانه. پیروزی؟ وقتی قراره همه این قوانین و کشف‌ها زیر خاک پوسیده بشه، اسم این رو میذارید پیروزی؟ عقل شما شاید بتونه حرکت سیاره ها رو توجیه کنه، ولی هرگز نمیتونه جواب بده که اصلاً چرا ما از عدم به وجود اومدیم. ما نیومدیم که دلیل به وجود اومدنمون رو پیدا کنیم، چون عقل در جواب دادن به این سوال ناتوانه. ما اومدیم که با نیروی اراده و عقل به این زندگی معنی بدیم. وقتی سوالی جواب قطعی نداره، انسان عاقل باید از اون سوال عبور کنه و روی وظیفه خودش تو همین دنیا تمرکز کنه. از شما هم به بن‌بست رسیدید، فقط اسم فرار از این بن‌بست رو گذاشتید وظیفه. وقتی نمیتونید ریشه رو پیدا کنید، سعی میکنید شاخ و برگ ها رو مرتب کنید تا خیالتون راحت بشه. جناب خیام، شما مدام از شراب و غنیمت شمردن لحظه حرف میزنید. اگه همه آدم‌ها فقط برای لذت امروزشون زندگی میکردن، تمدن چطور پیشرفت میکرد؟ مگه ما در برابر آینده و نسل‌های بعد تکلیف و وظیفه نداریم؟ کانت عزیز، تمدن پیشرفت میکنه، اما عمر آدمیزاد که طولانی تر نمیشه. شما امروزتون رو فدای فردایی میکنید که اصلاً معلوم نیست بیاد یا نه. من نمیگم چیزی نسازید، میگم تنها دارایی واقعی خودتون، یعنی همین الان رو از دست ندید. ولی همین الان خیلی زود گذره. کل فلسفه اخلاق من، یا همون قانون امر مطلق، روی این بنا شده که جوری رفتار کنید که کارتون بتونه تبدیل به یک قانون جهانی بشه. برای اخلاقی زندگی کردن باید آینده نگر باشید، نه اینکه فقط دنبال خوشی زود گذر بگردید. قانون جهانی؟ تنها قانون جهانی که من تو این دنیا میبینم اینه که زمان همه چیز رو نابود میکنه. به کاخهای پادشاههای قبل از ما نگاه کنید. همشون الان خاک شدن. شما جوری از وظیفه حرف میزنید انگار قرار 1000 سال عمر کنیم. وقتی تمام زندگیتون رو صرف برنامه ریزی و نگرانی برای انجام کار درست توی آینده‌ای میکنید که اصلاً دست شما نیست، در واقع قبل از اینکه بمیرید مردید. گذشته که رفته و آینده هم که یه خیاله. همین نفسی که الان میکشید تنها حقیقته. شراب خوردن تو شعرهای من فقط یه نماده. نماد بیدار بودن تو لحظه حال به جای غرق شدن تو اضطراب‌های فردا. من نماد شما رو میفهمم.
اما زندگی کردن فقط در زمان حال انسان رو در حد حیوانات پایین میاره. حیوانات فقط به نیاز همون لحظهشون فکر میکنن، ولی ما انسان‌ها عقل داریم و عقل ما رو مجبور میکنه جلوتر رو ببینیم و حتی اگه میوه درختی رو نمیخوریم، اون رو برای آیندگان بکاریم. من هم درختای خودم رو کاشتم. رساله هایی تو جبر و هندسه نوشتم که دانشمندان شما تو اروپا هنوز دارن میخونن. ولی خودم رو برای نوشتن اینها شکنجه ندادم. هم کار کردم، هم لذت بردم. و مهمتر از همه محدودیت زمان خودم رو پذیرفتم. این دقیقاً حرف من رو ثابت میکنه. شما به وظیفه خودتون در قبال علم عمل کردید، حتی اگه اسمش رو لذت بذارید. شما میراثی به جا گذاشتید چون زمانتون رو برای چیزی بالاتر از یک لحظه گذرا صرف کردید. شما دارید به جا گذاشتن میراث رو با خود زندگی کردن اشتباه میگیرید. گذاشتن یک کتاب برای آیندگان قشنگه، ولی اون روزهایی که گذشت رو به من بر نمیگردونه. میراث من قرار نیست بیاد تو گور و من رو گرم کنه. لحظه که رفت دیگه با هیچ وظیفه‌ای نمیشه خریدش. جناب خیام، شما توی شعرهاتون مدام از جبر حرف میزنید و میگید سرنوشت ما از قبل نوشته شده. اگه ما هیچ اختیاری از خودمون نداریم، پس چطور میتونیم بابت کارهامون مسئول باشیم؟ بدون اختیار که کل اخلاق و قانون بی‌معنی میشه. استاد کانت، به ستاره هایی که من یه عمر رصدشون کردم نگاه کنید. کل این کیهان با قوانین دقیق ریاضی و فیزیک کار میکنه. شما واقعاً فکر میکنید یه آدم خاکی کوچیک میتونه چرخ عظیم گردون و مسیر دنیا رو با اراده خودش تغییر بده؟ شما دارید قوانین فیزیک رو با قوانین اخلاق قاطی میکنید. بله، جسم ما متعلق به دنیای مادی و طبیعته و مثل همون سیاره هایی که رصد میکنید تابع قانون علت و معلوله. اما انسان یه بعد دیگه هم داره. ما یه خود عقلانی داریم. من تو فلسفه‌ام ثابت کردم که با وجود جبر تو دنیای فیزیکی، اراده ما باید آزاد باشه. به این میگن اصل موضوعه عقل عملی. اگه ما برای انتخاب بین خیر و شر آزاد نباشیم، پس دادگاه‌ها، احساس عذاب وجدان و اصلاً خود شرافت انسانی هیچ ارزشی نداره. ما فقط یه مشت گل تو دست کوزه‌گر نیستیم، ما خودمون کوزه‌گر شخصیت اخلاقی خودمونیم. رو کاغذ خیلی قشنگه، اما وقتی یه بیماری سخت میگیرید، وقتی یه زلزله شهرتون رو ویران میکنه، یا وقتی پیری حافظتون رو میبره، این اراده آزاد شما کجاست؟ طبیعت با بیرحمی تمام قوانینش رو به ما تحمیل میکنه و ما هیچ کاری. من منکر سیل و زلزله و پیری نیستم. اختیار به این معنی نیست که ما میتونیم طبیعت رو کنترل کنیم. اختیار یعنی ما میتونیم واکنش خودمون رو در برابر این سختی ها انتخاب کنیم. ما حتی تو اوج درد هم میتونیم تصمیم بگیریم که انسان باشیم یا تسلیم غریزه بشیم. حتی همون واکنشی که شما بهش میگید انتخاب، نتیجه تربیتیه که داشتید و خونیه که تو رگ‌هاتونه. من تو رباعیاتم گفتم که ما مثل عروسک‌های خیمه شب بازی هستیم. بازیگر اصلی یکی دیگه است که ما رو میاره روی صحنه، یه مدت بازی میکنیم و بعد هم یکی یکی میافتیم تو صندوق نیستی. شما فکر میکنید دارید انتخاب میکنید، ولی در واقع دارید همون نقشی رو بازی میکنید که از ازل براتون نوشتن. اگه همه آدما حرف شما رو باور کنن و خودشون رو یه عروسک خیمه شب بازی بدونن، دنیا تبدیل به یه هرج و مرج مطلق و وحشتناک میشه. باور به اختیار برای ادامه حیات و تمدن بشر یه ضرورت عملیه. ما مجبوریم جوری زندگی کنیم که انگار کاملا آزادیم. تظاهر به آزادی باعث نمیشه که واقعا آزاد باشید جناب کانت. شما فقط چشمهاتون رو روی زنجیرهایی که به دست و پاتون بستن میبندید. من اون زنجیرها رو میبینم، ناتوانی خودم رو قبول میکنم و ترجیح میدم به جای جنگیدن با سرنوشتی که حریفش نمیشم، با آرامش جام شرابم رو بنوشم و تماشاچی این بازی باشم. جناب خیام، شما مرگ رو پایان مطلق میدونید و میگید همه ما در نهایت تبدیل به خاک میشیم.
تو فلسفه من رسیدن به کمال اخلاقی تو یک عمر کوتاه ممکن نیست. برای همین عقل حکم میکنه که روح باید جاودانه باشه تا بتونه مسیر اخلاق رو کامل کنه. اگر روحی نباشه و بعد از مرگ چیزی نباشه، تلاش برای خیر مطلق چه فایده‌ای داره؟ کانت عزیز، شما روح جاودانه رو خلق میکنید، چون معادله اخلاقتون تو این عمر کوتاه به جواب نمیرسه و کلافه میشید. ولی به خاکی که روش قدم میذارید نگاه کنید. این خاک یه روزی پادشاه بوده یا گدا. فایده زندگی تو این نیست که بعد از مرگ کامل بشید. فایدهش اینه که تا وقتی زنده هستید با آرامش زندگی کنید و به بقیه هم سخت نگیرید. اما اگه پایان همه ما فقط یه مشت خاکه، چرا آدم اصلاً باید به عدالت و قانون پایبند باشن؟ قانون امر مطلق از ما میخواد به سمت کمال بریم. جاودانگی روح یه قصه کودکانه نیست. یه ضرورت منطقیه برای اینکه اخلاق معنی پیدا کنه و پوچ نشه. شما چطور بدون امید به آینده‌ای روشن‌تر آدما رو به خوبی دعوت میکنید؟ شما میپرسید اگه قرار خاک بشیم چرا باید خوب باشیم؟ جواب من اینه که دقیقاً چون قرار خاک بشیم باید با هم خوب باشیم. وقتی میدونید کسی که کنارتون نشسته هم مثل شما یه روزی برای همیشه محو میشه، نسبت بهش احساس مهربانی و شفقت میکنید، نه احساس وظیفه. من سالها به آسمون نگاه کردم و دیدم ما چقدر در برابر این کیهان بی نهایت کوچیک هستیم. ما از همون اتم‌ها و خاکی ساخته شدیم که کوزه‌های آبمون ازش ساخته شده. درک این سرنوشت مشترک و شکننده خیلی بیشتر از اون قوانین خشک شما باعث صلح میشه. نیازی به وعده دنیای دیگه و جاودانگی نیست تا آدم خوبی باشید. خوبی کردن تو این دنیای بیرحم تنها راه برای گرم کردن همین چند لحظه کوتاهی هست که دور هم جمع شدیم. حرفتون زیباست، اما تکیه کردن فقط به احساسات و دلسوزی خیلی شکننده است. احساسات آدم‌ها هر روز تغییر میکنه. ممکنه امروز دلسوز باشید و فردا به خاطر منافعتون نباشید. دقیقاً به همین دلیله که قانون اخلاقی باید ریشه تو عقل محض داشته باشه تا در برابر تغییرات احساسی و ترس از مرگ کاملاً ثابت بمونه و انسان‌ها همیشه کار درست رو انجام بدن. عقل محض یه خونه خیلی سرد جناب کانت. شما یه قلعه با شکوه از منطق ساختید، اما یادتون رفت براش در و پنجره‌ای به سمت قلب انسان بذارید. قوانین سفت و سخت شما آدم‌ها رو شبیه ماشین‌های حسابگر میکنه، نه موجوداتی که نفس میکشن، عاشق میشن، اشتباه میکنن و در نهایت یه روزی میمیرن. همین قوانین من انسان را از ماشین و حیوان بالاتر میبره. ما با انجام وظیفه اخلاقی نشون میدیم که اسیر غرایز طبیعی و ترس از مرگ نیستیم و میتونیم مستقل تصمیم بگیریم. تاریخ ما رو بر اساس همین بناهای اخلاقی قضاوت میکنه. حتی اگه جسممون تبدیل به همون خاکی بشه که شما میگید. تاریخ فقط قصه‌ایه که بازمانده ها تعریف میکنن و خود اون بازمانده ها هم یه روزی فراموش میشن. ما از یه تاریکی ناشناخته اومدیم و به همون تاریکی هم برمیگردیم. پس بهتر جام وجودتون رو قبل از اینکه بشکنه با عشق و آرامش پر کنید و اینقدر خودتون رو اسیر بحث‌های بی‌پایان نکنید. خیلی ممنون که تا آخر این مناظره جذاب با ما همراه بودید. به نظر شما حق با کی بود؟ دیدگاه قانونمدار کانت رو میپسندید یا نگاه آزاد و در لحظه من رو؟ حتما تو کامنت ها برامون بنویسید. برای حمایت از ما لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای مرتبط دیگه‌ای که روی صفحه میبینید رو هم تماشا کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.